قلبم شروع کرد به تپیدن. ترس، تعجب، نمیدونم. فقط سریع از مغازه زدم بیرون. سلام، خوش اومدی به کانال کد ترس. برگشتم با داستان دختر مرموز. بریم سراغ ویدیو. اون شب هیچی جز صدای مشت هایی که به هم میخورد نبود. مسابقه بوکس از تلویزیون بود. تنها همدم من، اما یه چیزی کم بود. یه حس ناآرامی، یه چیزی که باعث شد بلند شم و برم بیرون. تصمیم گرفتم برم نوشیدنی خنک بگیرم. راه رفتن توی کوچه خلوت همیشه یه جور هیجان ترسناکی برام داشت، مخصوصا وقتی هوا تاریک بود و تنها نور مغازه ها بود. همونجا بود که دیدمش. یه دختر، لباس قرمزش توی تاریکی برق میزد. موهاش سیاه بود و پشت به من جلوی مغازه ایستاده بود. انگار منتظر کسی بود یا از چیزی پنهان میشد. از کنارش رد شدم و رفتم داخل مغازه. همه چیز عادی بود تا اینکه خواستم برگردم. همون دختر، همون لباس قرمز، دوباره همونجا بود، داخل مغازه. قلبم شروع کرد به تپیدن. ترس، تعجب، نمیدونم. فقط سریع از مغازه زدم بیرون. توی کوچه دوباره دیدمش. هنوز همونجا بود. انگار که از اول منتظر بود. سعی کردم عادی باشم. آروم از کنارش رد شدم. یه نفس عمیق کشیدم. حس کردم خطر رفع شده. شاید فقط یه دختر تنها بود که داشت از جایی رد میشد. اما درست همون لحظه گوشیم زنگ خورد. قطع شد. یه تماس از دست رفته. از طرف اون دختر؟ نه، امکان نداره. هنوز همونجا بود. چطور ممکنه؟ ترس مثل یخ توی وجودم دوید. نمیفهمیدم چی شد. فقط شروع کردم به دویدن. رفتم به سمت خونه، به سمت امنیت. و نفس میزدم. توی خونم جام امن بود. برگشتم سمت در رو نگاه کردم. کوچه خالی بود. خبری ازش نبود. خیالم راحت شد. اما وقتی در رو توی خونه باز کردم، اونجا بود. گوشه اتاق منتظرم بود. وقتی برگشت، لبخندش، اون لبخند شبیه لبخند هیچ انسانی بود. ته این چاه تاریک، چندین متر زیر زمین، یه دختر نشسته و منتظره که والدینش برگردن پیشش. تنها و بدون هیچ همصحبتی. چند سال از آخرین باری که اونها رو دیده میگذره. اون با دو احساس غم و گرسنگی میجنگه. زمان اونجا به سختی میگذره. دختر امیدوار بود این بار که میان اون رو از داخل چاه بیرون بیارن تا بتونه کنارشون باشه. همین موقع مادرش گفت سلام عزیزم، ما برگشتیم. خوبی؟ دختر به صورت پدرش نگاه کرد. پدرش چهره غمگین و افسرده‌ای داشت. یه جوری بود انگار هر دوشون سعی میکردن که گریه نکنن. پدرش گفت چون میدونستیم گرسنه هستی برات غذا آوردیم. امیدوارم سیرت کنه. اونا یه جنازه را انداختن داخل چاه. هیچ کس نمیدونه اون جنازه کیه. اگه نمیدونن پس چطوری پیداش کردن؟ دختر میتونست ببینه که اون آدم هنوز داره نفس میکشه و احتمالاً زنده است، ولی دیگه نمیتونست تحمل کنه. دختر اون رو خورد. در آخر دختر سرش رو آورد بالا تا از والدینش تشکر کنه، ولی اونا رفته بودن. در واقع چندین ساله که دختر اینجا زندانیه و معلوم نیست
چند نفر رو تا حالا خورده. کارم یه جوری بود که بعضی وقتا باید تا دیر وقت بیرون می بودم. حوالی ساعت 9 شب کارم تموم شد و سوار ماشینم شدم و راه افتادم. از اونجایی که خونه من یه شهر دیگه بود رفتم توی بزرگراه. تقریبا مسیر محل کار تا خونم 45 دقیقه بود. به یه جایی رسیدم که مه غلیظی وجود داشت. سرعتمو پایین آوردم که یهو صدای فریاد شنیدم. ولی نمیتونستم چیزی ببینم و فقط چراغ ماشین‌های جلویی پیدا بود. یکم که رانندگی کردم به یه ماشین رسیدم که کسی توش نبود. ماشین یه جوری بود که انگار اتفاقی برای سرنشینش افتاده. یهو دیدم یکی از کنار ماشین داره دست تکون میده. حس کردم شاید به کمک نیاز داره و نمیخواستم که اون توی این مه گیر بیفته. اون اومد بغل ماشینم و ازم خواست که اجازه بدم سوار ماشینش بشم. قبل از ادامه داستان خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید. اون اومد بغل ماشینم و ازم خواست که اجازه بدم سوار ماشینم بشه. با اینکه من میخواستم کمکش کنم ولی یه چیزی عجیب بود. از چهره مرد به نظر میرسید که یه مشکل روانی داره و بیقرار بود. اون همش به یه سمت نگاه میکرد. شیشه رو پایین دادم و پشت سرم رو نگاه کردم. 3 نفر رو دیدم با ظاهر عجیب و چشمایی که برق میزد. من شک کرده بودم که ممکنه این یه تله باشه. پیشنهاد دادم که به امداد خودروی جاده زنگ بزنم و بیاد کمک. اما اون عصبانی شد و گفت نه. فریاد میزد و به ماشینم مشت میزد. هی به هم میگفت که در ماشین رو باز کنم. همون لحظه به عقب هلش دادم و خیلی سریع زدم توی دنده و راه افتادم. اون شروع به دویدن به سمت ماشینم کرد ولی نتونست به هم برسه. از توی آینه هر 4 تاشون رو دیدم که نگاه عجیبی داشتن. من با سرعت پامو گذاشته بودم روی گاز تا زودتر از اونجا دور بشم و دیگه به عقب نگاه نکردم. وقتی رسیدم خونه هنوز ترس توی وجودم بود. توی تختم دراز کشیدم و یه چاقو برای اطمینان توی دستم گذاشتم. الان از اون قضیه سالها میگذره ولی هنوز میترسم که دوباره با اونا روبرو بشم. من و همسرم آلیا به یه مهمونی خانوادگی دعوت شده بودیم. همسرم داشت جلوی آینه موهاشو درست میکرد. من رفتم پیشش و ازش پرسیدم آلیا کارت چقدر یه طول میکشه؟ پس زودتر راه بیفتیم. اون گفت 5 دقیقه دیگه کارم تموم میشه. فقط باید لباس بپوشم. همونجور که نگاهش میکردم چشمم به آینه افتاد. در حالی که همسرم داشت منو نگاه میکرد ولی انعکاسش یه جای دیگر رو نگاه میکرد. در حالی که زل زده بودم بهش انعکاس حالتش عوض شد و با مشت میزد به شیشه. انگار میخواست یه چیزی بهم بگه ولی صداش نمیومد. آلیا دستمو گرفت و میخواست منو ببره از اتاق بیرون ولی ولش کردم و رفتم سمت آینه. انعکاس آینه داشت گریه میکرد و روی شیشه نوشت اون هم سرت نیست. رومو برگردوندم و دیدم اون داره میخنده. چشمش قرمز شده بود. اون میخندید و میگفت همسرت اونجا گیر کرده و نمیتونی کاری بکنی. من توی شوک بودم ولی فهمیدم اون آلیا همسرم نیست و آلیا واقعی توی آینه گیر افتاده. متوجه پارچه ها به کنارم شدم. اونو سمتش پرت کردم و اون ضعیف شد. فکر کنم نقطه ضعف اون آب بود. من رفتم سمتش، دستشو گرفتم و هلش دادم سمت آینه. دستشو چسبوندم به آینه و یه نور خیلی زیادی درست شد، در حدی که مجبور شدم جلوی چشمامو بگیرم. اون روی زمین افتاده بود، سرشو بالا کرد. نمیدونستم اون همسرمه یا اون موجود عجیب. اون گفت منم آلیا، برگشتم تو کالبد خودم. فکر کنم اون از بین رفت. آلیا رو بردم روی تخت تا استراحت کنه. خودم هم زنگ زدم به خانوادم و گفتم که نمیتونی مهمونی بیایم. الان 3 ماه از اون قضیه گذشته. آلیا کاملا حالش خوب شده ولی خیلی چیزا تو ذهنمه. اصلا اون کی بود؟ چطور جاشو با آلیا عوض کردم؟ آیا اون هنوز زنده است و توی آینه گیر افتاده؟
ممکنه بخشی از اون هنوز داخل همسرم باشه یا بدتر اون موجود توی کالبد یکی دیگه باشه.